لیلا، متاسفم دیر کردم. خیلی دلم برات تنگ شده بود. منتظر بودم. اون نمی آید. این اشتباه بود. دلم خیلی برات تنگ شده بود. فکر کردم نمیای. متاسفم. نمیدونستم باید بیام یا نه. ترسیده بودم. میترسیدم دوباره شروعش کنم و ببینم همش دوباره میشکنه. تو میترسیدی؟ من هر روز بدون تو میترسیدم. من هنوز دوستت دارم لیلا، حتی وقتی که سعی کردم فراموشت کنم. منم دوستت دارم. هیچ وقت ازت نخواستم برگردی. فکر کردم منو نمیخوای. من هرگز از دوست داشتنت دست نکشیدم. اگر خیلی دیز نشده میتوانیم دوباره شروع کنیم؟ من هنوزم عاشقتم امیر. بیا با هم بریم.